همه چیز از اسفند سال 41 شروع شد. وقتی که جسد یک مرد جوان رو توی یک چاه‌های نعمت‌آباد ورامین پیدا کردن. دست و پای جسد از پشت بسته شده بود. قبل از مرگ بهش تجاوز شده بود و بعد هم سرش از بدنش جدا شده بود. چند روز بعد جسد بی سر یک زن با وضعیت مشابه توی چاه‌های دولت آباد ورامین پیدا شد. یه مدت بعد یه مرد جوان کنار یکی از چاه‌ها رد خون می‌بینه. به ژاندارمری خبر میده و با توجه به اینکه قبلا هم از توی چاه‌ها جنازه در اومده بود، آژان‌ها مطمئن بودن که قراره دوباره با یه همچین صحنه‌ای روبرو بشن و همینطور هم میشه و جسد 2 کودک بدون سر که بعد از تحقیقات مشخص میشه اونها بلیط فروش بودن و به این طرز فجیع به قتل رسونده بودن کشف میشه. پلیسا دیگه الان مطمئن بودن که با یک قاتل سریالی خیلی مخوف روبرو هستن، ولی هیچ وقت فکر نمی‌کردن که این قاتل سریالی قراره از اصغر قاتل هم بدتر باشه. سلام دوست قشنگم، خوش اومدی به چنل خودت. من نفیس هستم. امروز میخوام در مورد پرونده قاتل سریالی هوشنگ امینی براتون تعریف بکنم. همونجور که اولش هم گفتم، این قاتل سریالی طبق ادعای پلیس از اصغر قاتل هم بدتر و مخوف‌تره. حالا بهتون میگم چرا. فقط یه چیزی که هستش، این پرونده قدیمیه. عکس‌های خیلی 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 کمی در موردش تونستم پیدا بکنم و حتی جزئیات خیلی کمی هم از پرونده هستش. به خاطر همین بعید میدونم که پرونده امروز بخواد پرونده طولانی بشه، اما خالی از لطف نیست. اگر دوست داشتید تا آخرش با من همراه باشید و بشنوید. فقط یادتون نره که اگه بار اول هستش وارد چنل من شدید، لطفاً سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش هم بزنید که اگه من ویدیو جدید گذاشتم سریعا با خبر بشید. لطفاً لایک و کامنت هم یادتون نره بزنید. بریم. قضیه برمیگرده به اسفند سال 1341. مامورها تا اون روز 7 جسد بی سر از توی چاه‌های ورامین پیدا کرده بودن. جوری شده بوده که مردم ادعا می‌کردن که شبح داره این کار رو میکنه و چاه‌ها شبح دارن. از اون طرف هم تعداد بچه‌هایی که داشتن گم می‌شدن روز به روز داشت بیشتر می‌شد. تو اون زمان مردم بعضیاشون برای بچه‌هاشون هنوز شناسنامه نگرفته بودن. به خاطر همین میرفتن گزارش مفقودیشون رو هم بدن. اما پلیس گزارش‌های خیلی زیادی از مفقودی بچه‌ها رو دریافت کرده بوده و از اونجایی که یک افسانه قدیمی توی ورامین وجود داره به نام بچه خوره، مردم معتقد بودن که بچه خوره از افسانه ها اومده بیرون، افتاده به جون بچه ها و داره بچه ها رو میگیره و متاسفانه بچه هایی هم که اون زمان داشتن گم میشدن بیشترشون بچه های کار بودن. بچه بودن که صبح از خونه میرفتن بیرون دنبال کار و در آوردن پول، ولی متاسفانه هیچ وقت به خونه هاشون بر نمیگشتن. تو همین حین بود که پلیس یک گزارش دریافت میکنه از دزدهایی که داشتن از تهران دوچرخه میدزدیدن، میبردن ورامین میفروختن. توی بررسی‌های پلیس فردی به اسم حمید دستگیر میشه. حمید اعتراف میکنه که یک همدست داره به نام هوشنگ. پلیس میفته دنبال دستگیری هوشنگ، ولی موقعی که میرن دم در خونه تا دستگیرش بکنن، هوشنگ فرار میکنه. با فرار کردن هوشنگ، پلیس میره سوابقش رو بیشتر بررسی میکنن و به این میرسن که چند وقت پیش توی بیابون‌های اطراف ورامین هوشنگ رو در حالی که دست و پای یک مرد جوان رو بسته بوده و میخواسته بهش تجاوز بکنه به وسیله آژان‌ها دستگیر شده بوده. یه مدت هم افتاده زندان. این باعث میشه که پلیس فکر کنه که نکنه هوشنگ توی قتل‌هایی که اتفاق افتاده دست داشته، به خاطر اینکه اون دست و پای طرف رو بسته بوده، جنازه‌ای که پیدا شدن دست و پاشون بسته شده بوده و میدونید یک پترن تکراری اتفاق افتاده بوده. به خاطر همین پلیس میافتن به شدت دنبال پیدا کردن هوشنگ. هوشنگ امینی متولد سال 1315 توی خانواده خیلی پرجمعیت بوده. یه پسر 26 ساله، لات و زورگو، شاگرد راننده کامیون بوده و بیشتر از این که بخواد بره سر کار، به زورگیری از مردم مشغول بوده. یه پسر خیلی ژولیده قد بلندی که همیشه کلاه نمدی به سر میذاشته و به خاطر همین هم بوده که بعدها بهش لقب قاتل کلاه نمدی میدن. و اینجا بوده که هوشنگ امینی به عنوان مظنون اصلی پرونده قتل‌های جنازه‌های بی سر تحت تعقیب قرار میگیره و یه روزی متوجه میشن که هوشنگ با لباس مبدل زنونه دوباره برگشته به ورامین.
پیگیری میکنن و میتونن هوشنگ رو توی خونه خواهرش در حالی که توی یک صندوق قایم شده بوده پیدا کنن. وقتی که پیداش میکنن و دستگیرش میکنن و میبرنش به ژاندارمری، حاضر نمیشه اعتراف بکنه و میگه من هیچ قطعی انجام ندادم، ولی حاضر میشه که با روزنامه کیهان، با خبرنگار روزنامه کیهان مصاحبه بکنه و اونجا بوده که به 7 فقر قتل اعتراف میکنه. ولی از اونجایی که پلیس تعداد بیشتری جنازه پیدا کرده بوده، تحت فشار قرارش میدن، به 2 تا قتل دیگه هم اعتراف میکنه و اونجا تعداد قتل‌هایی که اعتراف میکنه میرسه به 9 نفر، ولی پلیس میدونسته که خیلی خیلی بیشتر از این 9 نفر قتل انجام شده. تا اینکه یک روزی پرویز یاحقی که اون موقع توی رادیو کار میکرده تصمیم میگیره که بره و با هوشنگ صحبت بکنه. وقتی میره، هوشنگ برمیگرده بهش میگه که من به بازپرسا اعتراف نکردم، حالا فکر کردی میام برای تو اعتراف میکنم که تو معروف بشی. پرویز یاحقی هم بهش میگه که من از کفر ابلیس هم مشهورتر هستم، با دقت به من نگاه کن. نگاش میکنه و میفهمه که آره این پرویز یاحقیه، میشناستش و به خاطر اینکه نشون میده که من خیلی به حالا تو علاقه دارم و شعرهاتم حفظ هستم، پا میشه بغلش میکنه، میبوستش و بعد هم شروع میکنه به اعتراف کردن و اونجا بوده که به تمام قتلهاش به پرویز یاحقی اعتراف میکنه توی 5 جلسه و پرویز یاحقی 20 ساعت نوار از اعترافاتش ضبط میکنه. ولی با توجه به اینکه اعترافاتش به شدت فجیح بوده، اصلا درس پیدا نمیکنه که چجوری قربانیاشو به قتل رسونده و حتی با وجودی که پرویز یاحقی اینها را آماده کرده بوده که توی رادیو پخش بکنه و خیلی هم ازش سانسور کرده بوده، بازم مسئولا بهش اجازه نمیدن، به خاطر که بهش گفته بودن که اینقدر فجیع اتفاق افتاده که اصلا خانواده قربانی ها نباید بفهمن که چه اتفاقی برای عزیزاشون افتاده و به چه وضعی کشته شدن. فقط یکی از چیزهایی که در موردش گفتن این هستش که تعریف کرده بوده که آخرین قربانیش رو میبره به نوشهر و انقدر اعتماد قربانی ها رو جلب کرده بوده که موقعی که این قربانی رو آویزون میکنه از درخت و شروع میکنه به بریدن گوشت پاش، طرف میخندید و بهش گفته این دیگه چه مدل شوخی کردنیه. اعتراف کرده بوده که نه تنها کودکان رو به قتل میرسوندم، بلکه زن و مردها رو هم کشتم، به خیلی از زنها هم تجاوز کردم، خیلی هاشون رو توی شمال کشتم، حتی جای جنازه یک بچه رو توی ساحل خزر نشون میده که پلیس پیداشون میکنه، ولی در نهایت فقط 23 تا از جنازه ها پیدا میشه، در حالی که خودش به 67 فقر قتل اعتراف میکنه. و البته پلیس ادعا میکنن که آمار مفقودی هاشون توی اون زمان بیشتره و شاید حتی کسای دیگر رو هم به قتل رسونده باشه که خودش خاطرش نمونده باشه. قتلاش بین سال 1333 تا 1341 اتفاق افتاده بوده و توی فروردین 1342 هم دستگیر شده بوده. بعد یه چیز دیگه ای که دوباره توی این پرونده هستش اینه که یک مستشار اقتصادی آلمانی رو هم به قتل رسونده بوده به نام ارنست لانگه و خودش به این قضیه اعتراف میکنه، در حالی که زمانی که جنازش توی قبرستان مسگرآباد توی چاه پیدا شده بوده، پلیس فکر کرده بوده که این دیگه قطعاً قربانی خفتگیری شده، ولی هوشنگ اعتراف میکنه که زمانی که توی خیابون ارنست لانگر رو میبینه که مست هستش، میکشونتش به طرف قبرستون مسگرآباد و بعد از اینکه دست و پاشو میبنده و بهش تجاوز میکنه میکشتش. و قضیه این قتل به شدت توی موقعی خودش سر و صدا میکنه و توی روزنامه کیهان و اطلاعات خیلی جنجالی در موردش صحبت میکنن. در نهایت به جرم خشونت جنسی، اقدام به قتل، آدمربایی، قطع سر، اعمال پدوفیلیا، اعمال نکروفیلیا و مخفی کردن جسد به اعدام محکوم میشه. خانواده‌اش کاملا طردش میکنن به خاطر اینکه اصلا فکرش هم نمیکردن که یکی از بچه‌هاشون بخواد دست به همچین جنایت‌های فجیحی بزنه و تا 48 ساعت قبل از اعدامش هم به خودش خبر نداده بودن که قرار اعدام بشه، ولی توی روزنامه‌ها اعلام کرده بودن که حالا توی یک از روزهای آذر قراره که توی میدون توپخانه به دار آویخته بشه و به خاطر همین مردم بی‌صبرانه منتظر بودن که ببینن این اعدام رو. در نهایت شب قبل از اینکه اعدامش بکنن بهش خبر میدن که قرار اعدام بشی، یک نفر دیگه هم همراهش قرار بوده اعدام بشه و میان که حالا اگر که بخواد وصیتی بکنه، درخواست داشته باشه یا حالا هر چیزی که هستش،
میاد میگه که من چیزی که ندارم برای بخشیدن یه دوشک بوده و یا حالا پتو چیزی که توی زندان داشتم که اینو بدید به برادرم، هر کاریش میخواد بکنه، جنازه‌م هم بدید به برادرم و هر جا که خودش صلاح بدونه منو دفن بکنه. و برادرش هم اومده بوده برای دیدنش، میاد بهش میگه که چقدر بهت گفتیم که نباید این کارا رو بکنی. و حالا منظورش از این کارا نمیدونیم چی بوده، که در جریان قتلاش بوده یا اینکه به خاطر اون لات و زورگیریاش گفته بوده. چقدر بهت گفتیم که سر سالم به گور نمیبری و نباید این کارو بکنی. و میگن در تمام مدت هوشنگ امینی کاملا سرش رو زیر انداخته بوده و هیچ حرفی نمیزده و کاملا مشخص بوده که حق رو به برادرش میداده. و در نهایت روزی که باید اعدام میشده فرا میرسه، جمعیت خیلی زیادی منتظر اومده بودن، ایستاده بودن که اعدامش رو ببینن و قبل از اینکه بخوان اعدامش بکنن خواهش میکنه که بهش اجازه بدن آواز بخونه و این کارو میکنن، بهش اجازه میدن آواز بخونه و توی روزنامه ها نوشته بودن که به شدت صدای قشنگی داشته و شروع میکنه به آواز خوندن و بعد هم به دار آویخته میشه و تا یک مدتی هم جنازش همونجوری آویزون میمونه تا به قولن درس عبرتی بشه برای بقیه. خب چطور بود؟ مرسی تا اینجا ویدیو همراه من بودید. من واقعا متاسف هستم اگر که نتونستم عکسای خیلی زیادی از این پرونده پیدا کنم یا اطلاعات خیلی زیادی از این پرونده پیدا کنم، ولی احساس کردم به خاطر اینکه در حال حاضر همه اشقر قاتل رو به عنوان قاتل مخوف سریالی ایرانی میشناسن، جا داشت که من این ویدیو رو بذارم و بگم که از اون بدترم بوده. و همین، حرفی ندارم. نظرتون حتما برام کامنت کنید، حتما برام لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. ضمناً از همه اینها مهمتر اینه که مراقب زیبایی هاتون باشید. دوستتون دارم. توی ویدیو بعد میبینمتون. فعلا.